دوباره این صدای خسته و این قلب پاره پاره. مهراب تو هر کاری کنی تهش یه حاشیه داره. دوباره این مسیر تاریک و این سگای ولگرد. زمین خاکیتون و مهراب با آب دنگل کردم دهم مهن نذاشته تا بزرگتون آسفالت. یکی هم واسه پیشرفت خواهرشو پاستا. چقدر پارس میکنن این سگای دور و ور. من خوراکم آشی از بیا کل خر. واسه پیشرفت ناموس فروشی بی غیرت. پای مهراب اومد وسط مادر بگرید. عجب فشاری داری روشون داشت فرزاد. اسم فرزاد و حکم رزالا در ذات. ببین مردون نیست که سرش واسه مال کسی خمشه. ساز خدافزی کنی شاید بیناموسی کم شه. زد درخت چناری به چید مینازی بچه. یه صاحب سبکی سبک سینه زنی زجه. راه 7 سالت و من 7 ماه دویدم. امثال تو بابات وسط راه بریدن. از تو گنده تراشم واسه من کوچیکن. هر کی کل افتاد واسه خودش گوری کن. از اونی که قسم دروغینش ناموسشه. ویسای فرزاد شجاعی شبا کابوسشه. از نزول پولا و دوخت پرده های حرمت. رو دست بیناموسی های تو ندیده یه امت. اصلا تو لاکچری تو سازنده ی ویسکی. خوای دیزم کنی بابا تو نلبکی هم نیستی. وقتی دوروبری یا از سر شاتوت میخورن. زنده زنده همشونو توی تابوت میکنن. لعنت به مادر هرزه‌ای که رماله. به سرش ظاهرا خواننده ولی حماله. ثمره زندگیشم یه طوله اعدامی که زیر تن لات و پیتا کرد ناله. واسه ناموس میکشی به گوشم رسوندم. بالای فعال و گوشتایی که گوشت منو خوردم. سلام ترامادور سلام رفته به فاک. تو معروفیانه ولی به کیف و ساک. مردونه که برف و دهنی به وجوده. اون موقع که غیرت تو خاندانت بود نبوده. ولی تو چی به عشق عرصه خیابونی زدی زیر گوش خواهره. هنوز جاش بوده. من تو رو واگذار میکنم به صورت خواهره. به تموم بیناموسی یا تو عشقای مادره. حالا بگو آدم بعد کیه من یا تو. بابا آخه کی باور میکنه حرفاتو. از گریه دخترهایی که دست خوردن. جنازه های بیا به رو که رو دست بردن. دل تو به هیچی خوش نکنی یه نصیحته. برو عرض ناموس اینم وصیته. برو عرض ناموس اینم وصیته. تو یکی دل نکن ظهورم نزدیکه. ببین مهراب و هنوز نشناختی مرتی که. من مختار موزیکم ببین نمیرسی. چطوری دشمن زبیره سمسی. تویی که وزنت اندازه ی حاشیمه. یه جوری میام جلو که تا کمر تاشین همه. یه عمر گفتی نخند و یه ملت خندیدن. به رفیقای تو رگیتم بوی گند میده. ای که دنیات سوار روی اسمس. تا اسمم یه جا میاد میگی سلام استرس. فقط سر و صدا داری مثل تانکر تو خالی. تو کجای داستانی واسه کی داری میمالی. میخوای حرکت بزنی واسه موزیک مملکت. موزیکا مثل هیروشیما به دنیات حمله کرد. میگی خدا به اسم کوچیکت میشناسه. خدا مال هم از خپل پیرکاسه. انقدر مهراب است که بعضی وقتا فکر میکنم فیکه. سلامتی آخرین حرف دشمنو پیکر. گفت جنگیدم با مردم یه ارتش میخوادش. این ملت مهراب و واسه مرگش میخوانه. مهراب حاضر روزی 1000 بار بمیره. دل طرفدار و هواداراش نگیره. من مهرابم یادت حسین زینالی. واسه پخشات کم مونده بود شلوارو به مال. یا از اونی که اسمش وزارت ارشاده. اون که میگفت میمیدم دوبار با عشق داده. لعنت به اون که خمیر مایت و اشتباه بسته. و اون که رابطه مامان بابا تو کش داده. تو چی میگی مدیر برنامه 20 سانتی. قد و قواره پاس بدن بهت گالانتی. به سلامتی پول خوردای پس مونده ی آژانس. تو از کمری هستی که شده دیسکانتی. من سلطان بغضم هوادارم من میدونم. تا وقتی خون توی رگامه واسهشون میخونم. تو تشنه خون منی یا شراب من خونه. واسه ناموس دیدی بیخبر از ناموست تو خونه. تو ناموس تو به یه نختیگار میفروشی. داری واسه حیثیت نداشتن میجوشی. اصلا تو چی میگی؟
رنگ پریده تا وقتی ایمانت کسی نویز بایز نریده ترکه خودت تا به خدا نچسبون برو به یه اسمس و کرگدن رجسون تو بودی که من مثل نقطه های بیتی تو نمیدونی ولی خیلی وقت فیدی حیف نفس هایی که واسه تو حروم شد با سگت حرف بزن قفلت تموم شد داری چای میزنی به چی میخوای بالا بیای بازم دیگه نبیرم تو جمع بشینی فاس بگیری بازم دیگه نبیرم تو جمع بشینی فاس بگیری بازم تو فوقت ناموسی آخه تو رو چه به مرا برو شل ناموس برو گنده و کسکار تو دفتر رو ازت بگیرن ننگ کار بعدی یه SMS نمونده که استفاده نکردی دو تا SMS واسه کار امروز برداشت دو تا شب زیر بالش واسه کار فرداش دو خط بهت خندیدم فاس نگیری واسه اینقدر مردم جلو همه یه تنه وایستم ادعا میکنی این فنای توه بابا به ما نمیخوری میخوای بیای بالا سرم تو زیر سریم نیستی تو زندگی خودت بزرگترین ریسکی اهل خنده منده نیستم فقط گفتم بدونی ما تراول خشکیم تو هم یه قرونی بزرگترین جایی که کارای تو پخش میشه یا تو شهر خودت یا با سگت تو مهمونی به مولا که هیچ کدومتون به ما نمیخوری رو بیت دیسلاف دیستتون کردیم میدونی یعنی چی؟ برو واسه بچه محلات تعریف کن میگی میخوای بیای بالا سرم به مولا قسم که تو زیر سریم نیستی عمو فرزاد پرچمش بالاست یه لشکر رو به روش وایسته نمیتونه باش کاری کنه تو به ما نمیخوری آژاک رکورد